من چیم عزیزم؟ بی فرهنگ. افغانی چیه؟ افغانی چی؟ شما بر نمیگردی گفتی؟ بی پدر مادری وقی. شما گوه میخوری، شما برای کشور خودت. آن شما خوبی، یه مش انگل متجاوز پدوفیل. آره همون بچه ها. شما برو عزیزم بچه ها تو پس بنداز، دونه دونه بچه پس مینداز، طوله پس میندازین شما. آره بعد از 10 سالگی عکساتون هم هست دیگه، 10 سالگی 5 سالگی داریم بچه رو. ایشالله ما سلامتی بده، شر شما رو از سر ما کم کنه. افغانی وقی قاتلای دوز. چرا سر ما بیاد؟ آره شما سر ما رو ببری همین میشه سرمون میاد دیگه. ما خوبی کردیم، 40 سال شما مفت خوردیم، مفت خوابیدیم، ما خوبی کردیم. دوستا و خواهمای گل سلام. امروزم کسته شاید شما یک بسیار دلخراش ویدیو شاید از نظر شما کسته تیر شده باشه، از نظر از ما تیر شد و دل ور کسته واقعا بسیار خراب کرد. دیگه ما کوشش نم اگر اجازت دادی چینل ها کسته ویدیو کسته قد ازی ویدیو کسته و کلیپ را یا در آخر ازی ویدیو یا در شروع ازی کسته ویدیو شیر کنم، لیکن ما میخوایم گفتگوی از ویدیو کانتنت از ویدیو قد شما شیر کنم. از بعد باز مو بگم که مو به عنوان یک قوم، مو به عنوان یک ملت کسته و چطور چه قرار باید کنی که مطلب امی در واقعیت کسته تسلسل جاری نمونه. اوخ مطلب برای دور که استراتژی شورت ترم ما جوابش پیشمنیه، لیکن برای لانگ ترم کسته میتونه جواب زو کسته با خب فیلم کسته دمنه متروی تهران غالبا کسته منی زو کسته ریکارد شده و فیلم که ریکارد کرده و کلیپ که ریکارد کرده یک دنه زن ایرانی ریکارد کرده امو زن که مطلب درو توهین نه دزو دو دنه زنی ازرق یک طفل یک دنه زو خاتنو ازرگو یک دنه شی یک دنه نونو د گردوش یک دو سه دنه اولادی دیگه هم کسته پالیو از نه کسته ششته. شما اندازه دین شما برای یک لحظه سوچ کنید اگر قد مادر شما یا قد خوار شما یا قد زن شما یا قد دختر شما همزی علی توهین آمیز شونه، شاید اگر در پیش شما بطن سرخ باشه نه شاید شما مرم کسته راضیشن که زیر کنین. خب ما عزیز یاد نموگم گپ ما کسته مرم طرفی تفصیل از ویدیو اگر از پیش چمشم کسته تیر نشده دی اگر دوستای شاید لهجه تهرانی را نفهمه ما کسته امور کسته مگم. خب ما گفتگوی از نار کسته بله فون از ماست ما کسته گفتگوی از نار کسته برایشون مگم برای قومایی که گفتگوی زبان از خاطوی ایرانی را نفهم ما کسته گفتگو مگم. خب مو خاطوی ایرانی که درو فیلم را کسته کلیپ را کسته درو ریکارد منه بس او کسته مطلب شروع از پیش معلوم نیست چی کار شده، لیکن دون منچ کسته خاطر از روی درشته یک کسته د مخالف سیت کسته ششته د غولگی په دیگه مردم ششته دیگه مردم کسته گب نمیزنه. من شما را نگاه نکردم افغانی، شما بر نمیگردی گفتی بی پدر و مادرای وقی شما گو میخورین، شما برگرد به کشورت. خب ما شما کسته توغ نمیکردم کسته افغانی شما کسته واپس نمورین کسته بی پدرای مادرای وقی کسته باز مگه شما کسته گو مخرین کسته واپس برو ملک خو. باز از بچه خاطوی از را معلوم نیست چیز مگه، لیکن او آواز کسته انج فهمیده نمیشه. بس خاطوی ایرانی که اون فیلم ریکارد دوباره کسته مگه آره شما خوبین یک مشت انگل متجاوز پدوفیل دیگه نمیش کسته ما دوستایی که پدوفیل کسته نمیفهمه یو است که پیدو مطلب اولاد ریزه فیل مطلب محبت کدو این دزی معنی نیست که مطلب تو اولادای ریزر خوش داشته باش، بلکه معنی جنسی داره. یعنی تو مطلب اون مردمایی که خوش مای که قد اولادای ریزه کاری بد کنه اونها کسته پدوفیل کسته یعنی اونها کسته مگه خوب انگل کسته او تو جانورار مگه که خونی دیگه جانورار کسته مچشه. باز مگه خو آره شما خوب استین یک مشت انگل متجاوز اونایی که حملاور میشه برید یک مشت انگل خب می جانورایی که خون چشک منه متجاوز حمله آور پدوفیل اونایی که اولادای ریزر شما قچکاری بد منین. این مطلب خاطوی ایرانی کسته دودن خاطوی ازرر کسته رو مگه که یک در نونوم در بغلش یک دو سه دنه اولاد دیگم کس بالش مگه آره شما برو عزیزم بچه ها تو دونه دونه بچه پس میندازین شما ها طوله پس میندازین از شما ها مطلب اول مگه کسته خب برن شما کسته یک شما کسته پل د پسی کسته شما اولاد مونین باز بعد مگه شما کسته طوله پس میندازین طوله کسته چه سگه مگه یعنی شما که اولاد نین اولادش میکسته اولادای سگه یعنی مطلب شما انسان نمیزین شما کسته سگ میزین مثل سگ وری کلو میزین در زبان ازرگی اگر بگه
بزدم که آره بله از 10 سالگی اکثاتون هم است دیگه، از 10 سالگی 5 سالگی دارین بچه. یعنی مطلب که است مگه خان مطلب ما شما از 10 سالگی هم مش کدوم که شما در 10 سالگی هم که است عرسی منین، حتی شما که است 10 سالگی 5 سالگی هم مش کدوم که مطلب دخترو شما که 5 ساله و 10 ساله هم است اون اولاد داره. یعنی در عمرای ریزه که است اون اولاد نمزو خاطرم که است او شاید پدوفیل که است اون رو گپ شما باز بعد خاتوی ایرانی باز مگه انشالله به حق کلام الله مجید شر شما از سر ما کم کنه. افغانی وقیح قاتلای دزد. خیر شاید شما معنی شما میگه در حق قرآن کسته خدا کسته شر از شما کسته سر از ما کم کنه، شما افغانیای وقیره و شما قاتلای دزد را خوی زرت ترجمه داشت. بازو خاتوی ازره کسته در جواب ازو مگه نیچ کسته مطلب آوازی زو خاتوی ازره کسته فهمیدم شه مگه انشالله که سرت بیاد. اینا که مطلب مگه میتر که در سر از مو ماده مطلب یک روز کست در سر شما باید مطلب شسته که میتر که مو مهاجر است بی وطن شده مجبور شده که اینجا بای پناه بگیری، یک روز شما کست بی وطن مهاجر شدین، شما کست در گوجه کست پناهنده شدین. بزو کست بزن ایرانی کست واپس مگه چرا سر ما بیاد مطلب مگه چرا در سر از مو باید بزوات چی مگه آره شما ها سر ما را ببرین همین سر ما میاد دیگه. باز مگان مطلب از اول مگه چرا در سر مو باید مگان ازی شما اگر باین گردانه از مور کست حلال کن مطلب شست اگر شما گردانه از مور حلال کن نمی شاید کست در سر از مو کست باید. بازو خاتوی ازره کست باوجود از که مطلب خاتوی ایرانی کست ورغلاوم که دور درو کست در آرامی مگه شما لطف خوبی میکنی. بازم خاتوی ازره در جایزی که دوکری کنه چنگاوش نه مگه شما لطف خوبی منی. باز در جواب از کست خاتوی ایرانی مگه ما خوبی کردیم 40 سال شما مفت خوردین مفت خوابیدین ما خوبی کردیم. یعنی شما تمامیشم کست خبر استین که آزرگو کسته که اونجا است هیچ کدام چیز نه کسته اونا رو حکومت گو قسم چیزا کسته امداد نمیده. شما خبر استین که اونا سختترین کارایی کسته مونه از کارای سختمانی گرفته، کارای زمینداری گرفته، کارای گوداری گرفته، مطلب سختترین کارا که مطلب دیگه قومانه مونه اونا رو کسته حاضر مونه و اونا هم شما خبر استین که دزو قیمت که مطلب دیگه مزدور داده میشه حق اینا را ولا دزو خود تنخواهی بسیار کم میده. باوجود از یک گلوک چما کسته تنخواهی از نار الله کسته نمیده هم باوجود از او کسته اونا رو میگه شما مفت مخرین مفت کسته خواو میشین. خب به هر حال دیگه این ویدیو کسته ما وقتی که توخ کردم مطلب در ذهن انسان کسته دو چیز مای خب یکی است که اگر ما مطلب این حالی ویدیو رو گفتم باز کسته قوم از ما پیدا میشه مگه یار اگر از زراتاون کسته اوته که پلیس مطلب کسته ماد یک 40-50 دنه آزرر که مطلب رد مرز کرد حالی که شما کسته در سر سوختنش تنیالینچ که مطلب چند لگ دنه آزرر کسته که مطلب خاتنور جدا یا اولتا جدا یا مردکور جدا بلیز نک کده شما کسته سر زو غال منین. مطلب شسته که اگر یک طرف بدی شد باز دیگه طرف هم اگر بدی شد مثلا کسته شما کسته باید یک بدیر خب بگیرین دیگه بدیر کسته شما باید واویلا کن. نه مطلب اگر شما بلی یک دنه بدی زیاد واویلا نکردین شما دیگه مطلب شسته که اگر بلی حاضر در پاکستان ظلم میشه پس این حق حاضر است که باید در بلی ایران هم شونه. مثلا اگر در حق حاضر است که در افغانستان هم شونه بس در حق بلی حاضر حق شسته که در دیگه ملک هم شونه. یعنی مطلب چرا که بلی حاضر در یک ملک ظلم میشه بس حاضر حق شسته که در هر ملک باید بس بلیش کسته ظلم شونه. بهرحال بزی قوما بز ما بزازی والا کسته کوشش نکی ای ظلم را کسته سرش پور کنه. بهرحال ما مقصد از منی است که یگو قوم را بلیش ټیک کنم یا گو ملک ټیک کنم. ما مقصد از منی است که شمور کسته زین شمور کسته طرف ازی ورن طرف اصل مسائل بورم. ما مقصدی از ما از اوردو از ویدیو کسته ای است که تو کنم مطلب یه خاطر ازی کست توهین و تحقیر میشه چرا که ایمیجی که در ذهن دیگه مردم کست درباره حاضر جور شده. نه این مثلا یه خاتوی ایرانی گباری که گفت مطلب یک کست او تصورات است که من ذهن زو است. اصل سوال اینه که مقصد این ویدیو است او تصورات است که او در ذهن خود جور کرده درباره حاضر کست. یعنی چیز یعنی کست مفتخور قاتل دوست پدوفایل یعنی مطلب اولاد قد اولادای ریزه کاری بد منه دیگه فر مثال کسته مردمای است که گردو مونتینه دیگه نال تو مطلب یو گبا است که خاتو ایرانی گفت نه مطلب مقصد چیست که گبا د زین زو خو بده دیگه حالوچ که مگه ان شاء الله
چه کسته در از خاطر کلام الله مجید مطلب شسته که خاتو مطلب قرآن مان نه دیگه مطلب مسلمان خاتویه و قرآن کس مان نه باوجود از اون مستن تو خیلی کبار که مطلب درباره ازره مگه اونو مطلب یک ذهنیت است که درباره د ذهن از خاتو کس جوړ شده مطلب اینال مو باید از ای گبر کس مو بشنی انالایز کنی گبر کس مو بشنی بسیار کس سیریس بگیری یعنی از رگوی از مو اونایی که مهاجرش تندیران نه بسیار یک بد ایمیج کس مطلب شسته د ذهن مردما کس جوړ کده د ذهن مردما از اون چی کس و شما خودونشون تو کن قاتل دوست پدوفایل کسته دیگه کسته نامشی چیز است مفتخور و گردو مردمای است که اونا کسته گردو آدمار کسته مونتینه خالمو گباه کسته دوارزی گفتش پس د جایزی که مو بشنی بله ایرانیا کسته تنقید کنی مو کسته باید کسته یک لازوری امزی کسته بشنی سوچ کنی د عنوان یک قوم بشنی سوچ کنی که یار ایمیج ازره چری خراب شده و مو کسته باید چیکار میتونه که مطلب مو تصوراتی که در ذهنای مردم کسته درو جور میشه میر کسته شما بهتر کن خب ما بیل یک واقعی دیگه کسته قد شما کسته قصه کنم امروز نه هی است البته ریکارد از او کسته گاش داد ما کسته امروز کسته گوش میکردم امروز کسته یک دو دنه مرتکه انگریز کسته قد یک دنه بچه هندوستانی کسته که مطلب دمینجی پیدا شدن اونا مثلا کسته درباره کاروبار اینوستمنت کسته اونا درباره زگب میزد بازونش کسته اونا یک دن ابزرویشن کسته موگه دیگهش کسته خندنه و دیگهش هم کسته اوره از یک لیاس کسته حساب کنو کی اوره مطلب کنفرمیشن کسته میده او گب کسته و مرتکه کسته چیز مگه توخ کو مطلب ما شما یک ابزرویشن درباره معاشره کسته بگم یک ابزرویشن صوت مطلب مگه مردمایی که دمانه مغرب هستن مردما که سیت که موشه اونا کسته طرف بودیزم موره برای که پیس اف مایند کسته برای جور کنه برای که مطلب مو سکون ذهنی کسته حاصل کنه ما درباره کسته گب مگمی تعلق شده زازره است مگه لیکن مردمایی که در هر میدان شکست مخوره مردمایی که در هر میدان شکست مخوره منی زندگی خود در هر میدان شکست مخوره دیگه امید که از دست میده او کسته طرف اسلام موره مطلب ما دوباره کسته مگه اونایی که کامیاب میشه منی زندگی هر چیز حاصل منن از لحاظ تعلیمی میدان اونا کامیابی حاصل منن منی فایننس کسته منی اجتماع کسته منی هزار لحاظ که مطلب اونا کامیاب میشن باز اونا کسته روجانش طرف چیز میشن اونا کسته روجانش طرف بودیزم میشه بس ای کسته بسیار یک امپورتنت گبسته این کسته درباره ایمیج است اما ترکیو خاتو ایرانی که درو خاتو ازر دو میزد او 4 دنه کاراکتریستیک را که قصه شکت اینجا هم کسته یک ایمیج درباره ازر جوړشته اونجا دیگه اینجا هم کسته اینا قصه که جوړ کرد تو ایمیج درباره دو مختلف مذاهب میشه که اون دو مذاهب کسته منی حصه مغرب نیه نه یک دنیش کسته بودیزم دیگه طرفش کسته اسلام سیتایش یمنو آدمای مقاومتای که کامیاب میشه اونا کسته طرف بودیزم و اونایی که ناکام میشن اونا کسته طرف اسلام مای خو این کسته بسیار خطرناک یک خطرناک بگم به هر حالی مستن کسته یک واقعیت است خب ایو چر شده اول کسته وجوهات بگی بس ما میگم مطلب اینال رول از مو چه زمانی معاشری از مو کسته اینی چیزا نظر انداز میشه بدقسمتی پیش چیم از ما کسته یک دنه ادورتایزمنت یک از علمای دینی حاضر کسته نوجوان از کتیرشته او کسته منی ادورتایزمنت کسته چیز مگه مردمای مطلب انسان ها کسته دماغش کسته پر از معلومات است لیکن دل از نا کسته از چیز کسته خالی از معرفت کسته خالی ای کسته این مطلب تو یک ایمیجی که مطلب ده عنوان حقیقت دیگه چیز بیان نه اینا مطلب درو چیز چی رنگه کسته خود پروموت نه بس د ذهن از ما سوال ما مگم تو کو یک انسانی که فر مثال کسته منی زندگی خزر لیاز کامیاب شده خب وقتی که او کسته طرف بودیزم موره شما سوچ کنه لگال منیزو کسته سیتای مسلمانم هم طرف منه سیتای مسلمانم شما تو خبرن خاتنوش مرتکوش یوگامنه هندوام طرف منه عیسائی هم طرف منه یهودی هم طرف نه اونایی که مذهب را مانید نداره اونها هم کسته می طرف منه یعنی یک چیز کسته کامنه منه تمامی سیتا کسته خو که اونا کسته رو خود طرف از اونه وجهش از خاطر چیز و از خاطر ازیسته که اون مردمایی که بودیزم را کسته قبول داره اونا کسته یک کامیابی داشتن و کامیابی زونه چیز بدن کامیابی زونه یو بدن که یک حصه دین خورا کسته اونا از من دین کسته جدا کردن آوردن کسته او یک غیر مذهبی چیز جور کرده و او را آوردن و کسته عملی من زندگی مردم مسائل مردم کسته حل
دینوان مثال که سفر مثال تو منی جان که استعماس کردن که مو انفلمیشن میگه خب جان که استعماس نه تو یک گلوک عذاب من دیگه مطلب جوړای تو درد کنه یا فر مثال گو مسئله مسائل دیگه کس پیدا کنی تو یک دوائی میده نام استروید نه که مطلب یک تایپ چربی دیگه بیسیکلی تو مطلب استروید میده که است چیکار نه که معمس جان تو تا میشه نه لیکن در مقابل از او که است تو چیکار نه وزن تو زیاد نه بلد شوگر تو بال مبره بلد پرشر تو که است بال مبره روی تو که است شو مون فیس که است جور نه روی تو که است گل نه رنگ ماور که است دیگه تو مثلا اگر تو این دوائی که است اگر تو یک فایده میده تو یک بلوک نقصانات دیگه هم که است تو میده نه بس لیکن در مقابل شی اگر تو مطلب مور یوگا نه خو بس تو چیکار نه بغیر از که روی تامس کنه بغیر از که بلد شوگر تو بال بره بغیر از که فر مثال که است بلد پرشر تو بال بغیر از که تو چاخش نه ولتیج که است اپوزیت که است آمسار تام میشه بلد پرشر تام بره دل طرفدارش سلو منه جان تر که است ریلکس منه آمسار که است تو تام میشه تو کنه الله بلد شوگر بلد پرشر تست چیزا خو خامخه مردم که است طرفش مود یک مذهبی چیزی بگه مطلب یک کسی مذهب شي بوده لیکن تو کنه یک چیز آوردن که او عملی زندگی که است اوره یک کامیاب چیز که است آوردن در عنوان یک کامیاب هیلدی چیز که است سودا کردن علی از مو که است بس چیکار نه از مو که است بس یک کلیم مونن یک گپ میزنن که ورکست برای زو کست گو پشتوانه ندارن ور سپورت کست نمیتن مطلب یک آدمای یک چندن عجیب عقول که اونجا شیشته یا یک چندن اولتای ریزه که علم نداره او بیچارگو شاید مگان واقعا مطلب مو کست او ند بیشک صحیح از لحاظ انفارمیشن کست ترقی کردن معلومات دارن لیکن نه کست دلش از معرفت خالیه وزو بیچارگو خسرش خلاص نمیشه که معرفت چیز است او نمیفهمن دیگه بیچارگو بزور کست مگان آن واقعی کست شاید دمنی دیل از موست که او چیز است و در نام معرفت لیکن حقیقت است او آدمایی که اینجا کامیاب هستن اونا کست برای سکون ذهنیش کست واقعا نه صرف برای جسم شی برای ذهن شم کست اونا کست یک پرکتیس داره یک یوگا یک سی مذهب یک مردم را کست اونا مور برایش عمل نن امو تیم امیدیتلی کست اونا کست فایده شر کست میگرنه پس مو که درو دعوا منی که مطلب مو معرفت داره یک او چیز داره معرفت داره که دیگه مردم نداره خب پس شما چرا ورده اینجا کست سودا نتنستین چرا د ذهن مردم ای ایمیج جور شده که کامیاب آدم کست طرف بودیزم و اونایی که منی زندگی خزر لیاز ناکام شد او کست طرف اسلام خب ما کست جواب زیر میدم خب یک وجهشی که مطلب تصور د منی ذهن ته منی مغرب جور شده او کست میډیا مثلا کست شما خودم خبرین منی خبری کست روز کست نشو میده جنگار نشو میده منی جنگا کست اکثر مسلمان ملکا شده نالی مطلب بدقسمتی مسلمان ملکا زر لیاز شمور مغرب را بلیم میتنین شما کالونیل پیریड میتنین شما هزار نو چیز کست بلیم میتن لیکن حقیقت است که مرکزی جنگا مسلمان ملکا است خب اکثر شموش ده بازار یکی جنگ شما کست ایمیجایی که مردم درون میگن از جنگ او کست می خانای تباه میشه به ظلم ستم میگن که مردم منیشی مردم انواع و اقسامی قسمه کست مخش باز یک جایی که جنگ شد و اینجا بلوک مهاجر است و شما میگن که مردمایی که د فول د خسته حالت کست اونا مهاجرت نه باز اونایی که مهاجرت نه باز اونا کست پیسه نداره دیگه هیچ چیز ندارن خوراک و کالا و مدیکل والا هر زر لیاز کست اونا مدد زرت چسته تو خینا ایمیج چیز جور شدم جنگ و تباهی مهاجرت و کست غربت بس دویم چیز کست باز مو مهاجرا که ما دمنی مغربی ملکا کست چر که اونا نه زبان یاد دارن نه فرهنگ یاد دارن هنر کست ندارن باز اونا مجبوره فول دمزو غریب علاقه کست بشن د غریب علاقه بسنه باز از او کارا کست شروع کنه که دیگه مردمان نمونه باز مو فول کم آمدنی والا کارا که اونا کست شروع منه باز اونام که تو اون یار اینا کست منی خانایش کست دمزو غریب والا محله میشنه د خانایی چیزا میشنن و از یک بلوک بینفیت که مطلب حکومت سرکار که مطلب یک بلوک امداد منه از او امدادا کست است بالنه باز او کست یا مثلا تر ملازمتا منه که اونا کست پیسه نیه منیش کست باز او کست یک ایمیج را ری انفورس نه که خو یار هر کس که منی زندگی کست شکست اول خی ای مذهب کست یک اسوسییشن جوړ شده تروی میډیا کست جوړ شده که مثلا جنگ مهاجرت است غربت است باز اینج که مردم منی ملای خم منی شارای خم که میگن یار واقعا اینا کست فول غریب فول دربدرن خالی بلی حکومت بوجه بلی مردم کست بوجن منی محلایش ارجه که غربت بت خودم خبر این که است اونجا نشام است اونج کست جرایم هم است باز اونج کست فساد هم است
باز اونو چیزام کسته ما یعنی چیزام که خو خاطیش قشوخ جنگ دولتایش انتر شد دجیل رفت دوزی کرد تو تاکت این متوانو قصه کسته سیوم کسته کنورژن است یعنی مثلا کسته اون مردمایی که مسلمان میشه خود چم خبر است منی ملکای اسمو کسته تبلیغ بعض اوقات میشه که او د منی مغرب کسته یک بلوک مردما کسته مسلمان میشه دیگه مو او زمان که د کویته بودم باور میکردم یال که اینجا ما آمادم کسته خیالات از ما کسته فول چیزش نمیگم کاش کی نشنه اما مردمایی که درو میشه مسلمان میشه نه کاش کی نشنه چرا که ما پیش چیم کسته درو میگن که مطلب چیرنگا مردما کسته مسلمان میشه و اونا کسته چیرنگا یک ایمیج مسلمان را کسته درو جورن اما مردما کی میشه اما مردمایی که فرض مثال کسته گو جرم مونه اونا کسته دجیل موره یا فرض مثال نشه کده دیا مونه است که اونا منی زندگی کسته فول شکست خورده زر یا شکست خوردن فول ناکام مردما کسته بزینا کسته که تبدیلی مذهب که مونه مطلب دمو جای کسته اونا که تبدیلی مذهب که مونه اونا کسته جرایم پیشه کار نمیتونن چیزا نمیتونن بس قدمو رنگ خاتنو تابال میشن قد نشه اخته هستن بس قد نشه واری آدم ها اخته میشن تمام روز قدم زی علی جرایم و نشه و اینمی چیزا کسته بس کسی پرسان کنی خالی مزو یاد داره سبحان الله سلام علیکم علمی چیزا کسته خبر داره باقی کسی توش پرسان کنی هیچ چیز خبر نو صرف د نام مسلمانه از الف هیچ چیز کسته خبر نیست و سیوم کسته ناامیدی نه بس یک مردم است که اونا چرا مسلمان میشه خاطر روز مسلمان میشه چرا که اونا کسته فول منی زندگی فول ناامید میشه نظر لیاز مطلب اونا شکست خورده بزمنی اسلام کسته اور یک چیز کسته یاد میدنه مگیار کسته دلیاز پروردگار کسته مال حسب و نسب و مطلب مقام تو این چیزا کسته اهمیت نداره این مطلب تو چی قز امیری غریبی تمام پیش چیزی پروردگار کسته برابر حسب و نسب تو منی زندگی تو علم داره نداره مطلب چیز کار کده چیز نکده این چیزا کسته اهم نداره او چیز که اهمیت داره و تقوای است بزو مردم گهان واقعی دیگه موی قزمنی پر زندگی کده موی چیز حاصل نکده نمو کسته دمنی معاشره یکو جای جور کده برای خو نمو پیسه جور کده خو اینجا کپیتالیست سوسایتی دیگه تا پیسه کلان اهمیت داره نمو تعلیم حاصل کده زندگی موم کسته گسیش منی جرایم کسته رفتن دیگه و تر مردم کسته مورز یک نه مگه خو سه دیگه مو بشنی یک نماز میخواند یک روزه موزه میگیری یک چیزا مونی دیگه ور مطلب شریک د دلش یک سنس میده نه که خو مطلب خیر اگر مو دیگه جای ناکام شدی اگرینی آسان راه دیگه خالی بور نماز میخوان روزه بگر عبادت کنو بز مقام خود به خود کست بال مور بز مطلب یک آسان رای مطلب کست چیز مطلب کست یک آسان رای فرار برای مردمان کست جورم خو خیر اگر منی زندگی ناکام شدی چیزا شدی نه مطلب آزمایشی پروردگار است تور دزو دنیا کسته تور چیزش کسته ملام شه و سیم نه چیز که مطلب منی مغرب د نظر ما که کټ رول کده وسته که مطلب منی اسلام مسلمانان کسته مگیار تو که مسلمان شدی تو کسته خود خوره سبمیٹ کنو کسته د رضای پروردگار کسته یعنی مطلب هر چی پروردگار بود تو مطلب د رضای پروردگار کسته تو راضی شنو این چیز کسته د منی مغرب کسته نیگاتیو چیزام شه چرا که اینجا مردم معاشرهش کسته بله اندیویژوالیزم مطلب هر فرد رمگه تو باید کسته بله ذات از خود استادش نه تو د عنوان یک شخص تو خود تو کسته باید کسته تو د بله از خود خو چیزش نه اگر تو گوجه ناکام شدی ذمہ داری ناکام بگر و باید تو کسته خو منی زندگی کسته از ناکامی خواهد بگر ذمہ داری ناکامی کسته بگر و کوشش کنو تو د تور از خود کسته تو کامیاب شنی یعنی کسته برای چیزی خو حال شما می قول حضرت علی علیه السلام را که نسبت دم شده حضرت علی علیه السلام ما خبر نیم که گفتن اشتنه مگر ما کست خدا را از توری شکستن اراده ها کست شناختم بزنال کست ایرو کست مسلمانان کست میگرم گو واقعا کست اینجا که مطلب مو اگر اراده مو میده شد مثلا کست مو یک اراده کدی ما کست دگوج ما میخواست میگو کار کنم خو ما مثلا یک اٹیمپت کردم دو اٹیمپت کردم سه اٹیمپت کردم بس ما منده شدم خو مطلب ما کوشش کردم که گو چیز شدم لیکن ما ناکام شدم دیگه
باز ما چرا که ناکام شدم پس یک است ضرور که است منیزی رضای خدا نیست پس باز مگه خو مطلب یک است شاید ما تروی زی که مطلب درو بار بار ما درو ناکام شم ما چیز نمشم دیگه شاید گو کټه دست است مثل دست خدا وری که مطلب مر درو د زیرا که است نمیله ما کامیاب شدم پس ما د تروی زی که است ما پروردگار که است ما میشناسم خو گو یگو تا قوت کلانتر از ما که وجود داره پس مطلب یک طریقه دیگه این مطلب بسیار یک نگاتیو طریقه توخدو است نه که فرض مثال د جایزی که بگر اگر خو ما مطلب اگر یک دفعه ناکام شدم دو دفعه ناکام سه دفعه ناکام شدم ما خدر ور دفعه که مشوم خو ما یاد میگیرم دیگه ما باید کوشش کرده بودم کش کرده بودم یگون خو اگر ما د اینج ناکام شدم ما باید یگو طریقه دیگه کردم شاید ما گو کار غلط مونم د جایزی که مو بشنه انالایز کنه که خو ما چرا درو ناکام میشم آیا ما می کار که مونو میرد بریز ما فیت شاید ما باید گو طریقه دیگه اختیار کنم یا گو رای دیگه ما بگیرم یا گو چیز دیگه کنم بس او کست از میگه یار ما از این که مطلب بار بار اراده ایم کست اراده نو اراده ام کست میدم مشه ما از این کست پروردگار کست ما میشناسم خب یک بلوک مردم کست دمانی ازی کست خود خور ذهنای خور تسلی نه دیگه ذهنای خور کست آرام من خب این کست ما یک تصور گفتم مثلا ما دو مثال کست آوردم برایشون کست یک مثال از عذره رو آوردم که مطلب یک خاتوی عذره است دو خاتوی عذره است یک چند اولاد ریز است و خاتوی ایرانی کست تحقیر منه و ایمیجی که مطلب در ذهن خو خاتوی ایرانی جور کرده مثل که مگه کست شما مردم هستند که مردم کست گردوی شلال منین قدولتای ریزه کست شما کاری بد منین شما کست مفتخور هستین شما کست دوز و قاتل هستین یو یک ایمیجی که مطلب خاتوی ایرانی جور کرده بس دیگه ایمیجی که مثلا دمانی مغرب کسته سیتایش کسته طاقتور آدمایش کسته جور کرده که هر کس که مثلا کسته کامیاب میشن اونا کسته رو خور طرفی بودیزم مونه و اونا مردمایی که ناکام میشن اونا کسته طرفی مسلمانا کسته رو خور مونه پس چرا که برای اردو مثال مس خاطر از گفت مردوش تعلق داره او که خاتوی حاضر که میگه تو خود دایرکت دازره تعلق داره ای که مطلب انگریزا درو درباره مسلمانا که درو مگه این خودشون خبر هستن که ازرم کسته مسلمانه دیگه فعلا خودم زو چیز کسته شناختم شه لیکن یک زمان مذهبی کورنی ازر خو بودیزم هم خود نه اردوش کسته چیزام شه خب برای از ما کسته سوال میشه که مطلب دیگه مسلمانا خو صحیح است که ایمیج خراب خود دارن لیکن بعضم کسته اونا خاص خود یک ملک خود دارن نه فرض مثال کسته از خود خو یک نظام خود دارن از خود خو کامیاب آدمام خود دارن نه بس در مقابل از او کسته حاضره کسته بدقسمتی یک گوتر است که اون ملت بی دولت یک دولت نداره نه بس وقتی که تو دولت نداشتی بس مو کسته میدیا نداره دیگه بس مو کسته برای زی که مطلب مو ایمیج خورو کسته بهتر کنی برای زو کسته مو گو را نداره نه مثلا نالی خاتو ایرانی که د زین خو چیزار ایمیج جوړ کړو خالی یک خاتو خنی نه د حساب میلیونا مردمای دیگه کسته مزوالا سوچ نه وایی که مطلب یک دو دن مرتکه انگریزی کامیاب مرتکهش میشنه کده دن مرتکه هندو که انشته اینام خو مثلا صرف سوچی سه نفر نه سوچی کلان حصی زی معاشره است پس آذر چرکی ارزاردوزی سوچا کسته متاثر میشه پس مو برای بهتری ایمیج آذر کسته مو چیکار میتونه نگه است که مو بشنی نالا کنی که بگیاره خوب ایرانیا کسته انتر بد مردم یا فرض مثال انگریزا انتر ظلم کا کده از خاطر زنا انتر بلیز مو شده یک است که مو بشنی نالا کنی از نالا کسته چیکار میشه ایمیج از مو کسته بدلی نمیشه خب برای مو کسته گو تبدیلی نمایه لیکن در مقابل نالا اگر مو کسته بشنی انالایز کنی و مو بشنی بگی خو چری تر شد و تا اینجی کسته یا نال مو چیکار میتونه برای بدلی کدو کسته مو چیکار میتونه بس برای زو کسته بسیار اهم سواله خب ما شما سوال در نظر شما کسته آذر چیکار میتونه آذر کسته دمنی پاکستان چیکار میتونه دمنی استرالیا چیکار میتونه منی مغرب ان جنرال کسته چیکار میتونه منی دیگه شهرها کسته منی دیگه ملکا کسته چیکار میتونه یک برای ما برای یک ویدیو از ما دور دراز میشه در ما برای شما کسته ساده یک چند مثال کسته میدم که مطلب مو میتونه برای کسته اما تر گفتم که ایمیج مسلمانان خراشت منیز کستستان کټر رول کسته میډیا داش نه بزیم جم کسته برایزی که تو آذره ایمیج کسته روست کنه مو کستم باید نمزون چی کسته هی استارت کنه برایزو است که مطلب برای آذره که یک بیانیه برای آذره که درو جوړ شده یک نریټیو که برای آذره جوړ شده این است که آذره کسته بسیار یک مظلوم مردم است یک مردم است که ستم دیده یک مردم است که مظلوم است یک مردم است که در جای رفته اونا کسته تی پای شده این صحیح است فرض مثال یک همدردی حاصل نه
لیکن پس مردم باز در ذهن خمزولا میشنه، در ذهن خمزولا میشنه که اینا مفتخور هستن، فرض مثال دوست هستن. یعنی می ایمیج کست اگر در ذهن خاطر ایرانی جورتر نکست میتن در صبح در ذهن زن خاتون انگریزام کست می چیز باید بس برای امزی که اینو چیز جور نه اول باید کست مو امی بیانیر کست مو باید بدلی کنه بلش کار بگیری. امزی که تو همیشه خود میگی ما مظلوم کست امی بیانیر کست مو باید استیسته کست مو رو بدلی کنی. دزی که مثلا کست صحیح مو مطلب بلیز مو ظلم شدت مطلب بلیز مو سختیام عادت بلیز مو کست بسیار مو زیرو استارت کرده از غربت شروع کرده از چیزا شروع کرده لیکن از دیل امزی غربت از دیل امزی مظلومیت از دیل امزی تو مو چطور کامیاب آدما برو بدر کرده مطلب مو چطور کامیاب کست کمیونیتی کست مو بریزی کست جور کرده دیگه نال مطلب مو بریزو کست مو چیکار میتونه بریزو کست مو باید کست او کامیاب قصه هایی که مو داره مردمایی که مو کامیاب شده خاندانایی که کامیاب خمو داره دیگه کامیاب خاندانا داره کامیاب آدما داره یک بلوک نوجوان از نوجوان دخترو نوجوان بچه از مو کسته منی خوب پروفشنال والا فیلدا کسته رفتن در کسته جای خجورن شاید تمامیش توالی د ثمر نرسیدن لیکن یک بلوش کسته درو کسته کوشش نندرو جای خجورن پس مو میتونی قصه های از نر استوری از نر کسته پیچ کنی برای کی کسته برای مردمایی که مطلب فیلم جور نه برای فیلم نگارا کسته برای نابو بری خوب شماش کردن اینجا چی قص کلو درو فیلم جور میشه سال نتفلیکس کسته وش پور است از قصه هایی که جور میشه شما دیدن قصه های از رگور کسته دوبارش لکایش نه اینج فوکس نه که قصه های ذاتی از کسته ایتانی که مثلا تو بوری یک اینترویو بدی او مطلب نمیشه در صورت وقت که در صورت فیلم ما وقت که مثلا در صورت داکومنتری ما یا فرض مثال در صورت دراما سیریال ولانزیالا که ما اونا کست اثر انداز داره برای فیلم میکرها کسته برای جرنالیست ها کسته و برای اکادمیشنز کسته مطلب برای اکادمیکس کسته برای ازنا کسته مو باید ستوریایز نار کسته مو برو بدر کنی و زو کدام کسته مو باید استوریای کلچرال ایونتس کسته مثلا واقعیتی که در اونج کسته موشه و کاروبارایی که مثلا کسته کامیاب شدن و موتر کسته اچیومنتی که دمانی میدان تعلیم کسته دمانی میدان چیزا کسته داره اونار کسته باید برو بدر کنی و برای ازی که مثلا این چیزا در نظر از ما ویزیبل شدن نه برای ازی که دیگه مردم کسته توربینگر نه در نظر از ما از رگویی که مختلف پروفیشن تعلق داره اونا کسته باید اسوسییشنز خور کسته باید که جور کنه نه مطلب اونا کسته بسیار اهم رول ادا میتونه بسیار چرا که یک نفر او قص کتر رول داره لیکن یک نفر شاید قص ویزیبل نباشه نه معلومم نشنه لیکن اگر تو یک اسوسییشن که جور نه خو معلوم میشه نه مثلا اسوسییشن لازمی نه فل کټه واشه 4 5 نفر هم کسته میتونه کسته جور کنه بریم زو کسته اگر مو فر مثال انجینر کافی داره دیگه د پویټم تو کني جرمنی تو کني د خود استرالیا کسته د انجی خو نه کسته میتونه تو کسته همو نتورکی انجینرز کسته جور کنی یا مثلا کسته بزنس اسوسییشنز کسته یا فر مثال مسلم زیوری کسته برای اکادمیکس کسته سوسایتی اف اکادمیکس کسته دیگه علاوه از کسته که مثلا برای آرتس برای پویتری برای میوزیک برای فیلم کسته خلاصه کسته اینی چیزا رو در نظر از ما و خاص پر د دور مو خودم خبره نیال ماخ درو برایش مو قسنم زیاتر مو برای از رگی خاص خاطر زو مو مگم کی خو مطلب ارجنسی دیگه خو مطلب د بنیاد زیمونی که میدان خالی واقعا میدان خالی مردم که سیریس ټاپیکار منی معاشره زمو کست نموگه گفتن نمشه میدان بالکل خالی انزه خاطر مو د ازرگی مات اگر این میدان پور مو بود مو کست زین از مو طرف مرافتی کست نال مثلا ما کست میتونستم د اردو کنم ما میتونستم د انگلیسی کسته کنم کسته مشنی دست خود کسته پادکست های کسته بگیری صحیح چیزا کسته صحیح بیشتر برای تیم جور میکنیم صحیح موضوعاتی که تعلق د مزی معاشره داره دزو کسته مو دوباره زو ریسرچ مکدی متریال جمع مکدی خوب پراپر چیزا مکدی ریهرسال مکدی حاضر دوسری د نظر کسته میشن دی برای زو کسته خوب صحیح د بنیادی ایویدنس و نمبر و چیزا کسته پریزنت مکدی او خو مو میتونستم لیکن مسئله ترسته که بدقسمتی د منی معاشره خود حاضر کسته میدان خالی است کسته بریزی کسته سیریس که با گفتنم شه دیگه همزه خاطر ما مجبورم فلم زو امرجنسی والا که مرا یک اینیم روز نروشت که درو هوا طریق میشه که کم تایم که ملاو شد دیگه ما کیمری خر گرفته بایم د بیرو من تو ما د بنی بیکار کسته استاده میشه بس پیش قوما کسته بیشن میگو نیم گنټه وری 45 منټ وری کسته یا 20 منټ وری کسته مزله کسته قدا شمو
واقعات را کسته بغیر از که مطلب زیاد دوباره سوچ کنم، بغیر از که این دپت باشه، هم در جلدی والا کسته ما روی دروش میستادم شم دام یعنی زبان کسته برایشم کسته کوشش نم که مثلا مسائل را کسته بگم. دوستا کسته از مدر هوا طریق میشم مزیدم خو من یزی کسته باید مگفتم، لیکن ما همچ کسته رو کنم. ما کسته شما یک درخواست دارم و درخواست از من است که می دو آخر که ما گفتم و لازمی است که در ذهن شما خیالات هستن، شما خواست از خود یک تصورات دارین. در نظر از شما میتر که ایمیجی آزرگو علیده دنوانی قوم و آزرگ است در ایسی معاشره مسلمانان که مثلا ایمیج مسلمانان قصد خراب شده، آزرم خوی سیش است بز اثرات زبلی آزرم ما دیگه نال مو دنوانی یا قوم که است مو که است چطور میتونی که مثلا که است امو ذهنای مردم که است بدلیش ندواره مردم تصوراتی که مردم در ذهن خواست مردم از مرجور کده مو چطور بدلی میتونی تاکه صبح که است گو خوار مادر مو یا گو دختر مو یا گو زن مو رکسته امو مثل خاتوی ایرانی رکسته نره اونار کسته هر چی که گفته خودونش یک اشغال کسته کثافتی که دماغ خسته مور کسته دبلیز نکسته خالی کرد یا این مطابق خاطی ایرانی و صبح دیگه مردمان خمیتر میتونه کنه صبح یک خاطی انگلیس کسته میتر میتونه کنه اگر مو ایمیج از مو کسته بهتر شنه نه مو کسته که بدلیش نه تو کنه مثلا یهودیان مردمان مشکل این ایمیج نه چیز جور شده که تو که به یهودی رو میگم و نه کسته بسیار هوشیار مردمان اینا بسیار هوشیار اینا کسته بسیار سیت انا بسیار خاننده مطلب کټ ساينسدانمونه طاقتور آدمامی است میډیا دگیرز نه است پیسې دگیرز نه است مطلب دیگه مردمان که است قد مقابله نمیتن تو خینه یک ذهنیت مردمان جوش ته بزن خاطر مردمان جرأت هم نمونه که مطلب خلاف از نه یگو گپ ده خلاف حاضر که است اما وقوعی که شما پیشین خوش کردن دیگه گلوک منم ما خلاف افغان است خاطر نم که ما واقعا خلاف افغان منم از خاطر زم کی واقعا کلو مش یک وقوعی که واقعا راست که بگی که فرض مثال که است شاید دخانه خو پراپر نان نداشته باشه شاید دخانهش یک سری پراپر غسل خانه نباشه یک افغانی که شاید کسته اولادای خود چی کسته معلوم نیه دیگه کسته شاید صحیح تعلیم حاصل نتنه شاید صحیح پراپر خاتونش شاید پراپر غذا نداشته باشه یعنی اولادای شاید صحیح پراپر لباس الله نداشته باشه اما هم کسته خود جرأت میده که باید آزر کسته توهین کنه ما مطلب دینوان یک مثال میدم یعنی اون مردمایی که خودون چیز زندگی خود کنترل ندارن اونم کسته مای خود اجازه میده که بلی آزر شیرشیری کنه بلی آزر توهین کنه آزر تخمره کنه مسخره کنه چالش کنه خلاصه کسته یه گبا حال خو دیگه مردمان خو بیل و خاطوی ایرانی خو بیل که مثلا کسته شاید گودنه ما که د مترو ایران کی وشمنم شاید گو لازمی خواننده انسان دیگه خو مرکز پایتخت از ناست شاید گو خواننده خاطو باشه شاید کبی که کلام الله مجید رکی اپش میزنه خو مذهبی خاتم شاید کسته باشه دیگه امزولی هست کسته ما بریز مو کسته بسیار اهم بریزی که یه واقع خوشود دجایزی که مو دیگه مردم عرب بود بگی که دیگه قصور دیگه مردم عرب انداخته مو باید کسه ایرم سوچ کنه که یاره مو کسته چطور ایمیج بدلی میتونه این تر که مطلب ما مثال یهودیار نه تو ذهنای مردم عرب بدلی که یک زمان اونام کسته قدزی مردم عرب کسته میتر برتاو مشد لیکن تو کم ناس خاطر د توری کامیابی خو د توری پراپر پلنینگ خو ذهنای مردمار بدلی کنه آزرم کسته میتر میتنی دجایزی که مو دیگه مردمار بد بگی مو باید کوشش کنی برای خودون فوکس کنی تا که ذهنای مردمار کس بدلیش نه شما چیز مگن ما خوشحال میشم اگر خیالات شما روز کسته درباره این موضوع کسته بشنوم یک جهان تشکر اگر روز تیم تو من روز شم خوش اگر شب تیم تو اون شب شم خوش